یکی از جالب ترین فرمان هایی که در داخل فتوشاپ هستش فرمان آندوه. البته این فرمان رو شما در خیلی از برنامه‌های دیگه هم الان میتونید ببینید. اما در داخل فتوشاپ یک پنل اختصاصی برای فرمان آندو پیش بینی شده. فرمان آندو چی هستش؟ فرمان آندو در واقع پنل پشیمانی یا پنل تاریخچه شما هستش. اما چرا من اسم این رو پشیمانی میذارم؟ به علت اینکه وقتی که دارین در داخل فتوشاپ کار میکنین به هر حال دارین یک کار هنری انجام میدین و همیشه این احتمال وجود داره که از کاری که انجام دادین پشیمون بشین، بخواین که برگردین و به عقب‌تر و مثلا اون کار رو انجام ندین. اجازه بدین ببینیم این پنل به چه شکلی کار میکنه. من الان این تصویر رو دارم. دکمه زوم رو میزنم، کلیک میکنم و به سمت چپ میکشم. بسیار خوب. میبینی که الان تا اندازه تصویر من کمی عقب‌تر بردم. خب الان من میخوام که این تصویر رو که تصویر یک گلی هستش برش گردونم. یک منوی در داخل فتوشاپ داریم ما برای چرخوندن عکس. میام اینجا روی گزینه ایمیج روتیشن قرار میگیرم و از اینجا گزینه فلیپ هاریزونتال رو میزنم. فلیپ کانواس هاریزونتال. میبینی که الان روی گل به این طرف برگشتش. بسیار خوب. الان کاری رو که انجام دادیم میتونیم برش گردونیم. یعنی الان این کار رو انجام دادم اما میخوام به عقب برگردم. پشیمون شدم. میتونم برم وارد منو ادیت بشم و اینجا روی گزینه آندو کلیک بکنم. دقت بکنین اینجا همیشه کلمه آندو رو داریم اما اون عبارتی که جلوش نوشته شده آخرین دستور یا آخرین کاری هستش که انجام دادین. یعنی الان اینجا نوشته شده آندو فلیپ کانواس هاریزونتال، یعنی اینکه چرخوندن افقی عکس رو من میخوام آندو بکنم یا برگردونم. اما اگر که یک کار دیگه ای کرده باشین اونجا کلمه اون کار رو مینویسه. بنابراین گزینه آندو همیشه در اینجا قرار داره. اما برای اینکه یادمون بمونه که این گزینه چه شکلی کار میکنه یک میانبر داره که بهتره همیشه از اون میانبرش استفاده بکنین. میانبرش کنترل زد هستش. یعنی کافیه که شما روی کیبوردتون دکمه کنترل رو نگه دارین و حرف زد رو فشار بدین. دقیقاً همین دستور رو اعمال میکنه. اگر که من این دستور رو بزنم میبینید که بلافاصله برمیگرده تصویر به حالت قبلیش. اما به اینجا دوباره نگاه بکنین. اگر یک بار گزینه آندو رو زده باشین وقتی که بار دوم کنترل زد رو میخوایم بزنین این بار گزینه ریدو اتفاق میفته، یعنی دوباره انجامش بده. یعنی اینکه اگر من الان دکمه کنترل زد رو بزنم یا دوباره روی این فرمان کلیک بکنم دوباره تصویر برمیگرده به همون حالتش. این گزینه چرا اینطور کار میکنه؟ در واقع به این علت هستش که شما بتونین قبل و بعد یک کاری که در داخل فتوشاپ انجام دادین رو به راحتی ببینین. یعنی کافیه که من دکمه کنترل زد رو پشت هم فشار بدم. یک بار فشار میدم تصویر برمیگرده به حالت اولیه‌اش، یک بار دیگه برمیگرده به حالتی که درستش کردم. دوباره اولیه، دوباره ثانویه، اولیه، ثانویه. به این شکل شما میتونین قبل و بعد یک کاری که انجام دادین رو ببینینش. اما قبل و بعد یک کاری که دارین انجام میدین صرفا در حد چرخوندن یک تصویر نیستش. ممکنه شما کارهای خیلی بیشتری با یک عکس بکنین. اگرچه من هنوز منوی فیلترها و نحوه استفاده از اون رو بهتون نگفتم اما بد نیستش که الان یک بار یک سری مراحل رو روی این عکس تست بکنیم. فرض بکنیم که الان من این عکس رو یک بار چرخوندم در اینجا، بعد میام وارد منوی فیلتر میشم، مثلا میرم توی گزینه استایلایز و از اینجا روی گزینه سولارایز میزنم. میبینید که تصویر رو رنگش رو خورده تغییر داد. بعد حالا از اینجا گزینه مثلا ایمیج ادجاستمنت اینورت رو میزنم. میبینید رنگش خورده دیگه بیشتر تغییر کردش. بعد اینجا توی گزینه ایمیج ادجاستمنت میرم و گزینه لولز رو تغییر میدم. به این صورت میبینید که یک رنگ عجیبی شدش به این شکل. بسیار خوب، دکمه اوکی رو میزنم. خب همونطور که دیدیم الان من چند تا کار رو روی این عکس انجام دادم. اگر من الان دکمه کنترل زد رو بزنم آخرین کاری که انجام دادم برمیگرده، یعنی این. و اگر دوباره کنترل زد رو بزنم دوباره این حالت میشه. این کدام فرمان بود؟ فرمان لولز، آخرین فرمانی که استفاده کردم. اگرچه شما هنوز این فرمان ها رو نمیدونید و من بعدا در موردش صحبت میکنم. فقط من میخوام بدونین که آخرین کاری که کردم در داخل منوی آندو قرار میگیره. آندو لولز، ریدو لولز، کنترل زد، کنترل زد. خب
پس ما متوجه میشیم که همیشه آخرین مرحله رو ما میتونیم ببینیم. اگر من بخوام به چند مرحله عقب‌تر برگردم باید چه کار بکنم؟ باز هم وارد منو ادیت میشیم، اما این بار در اینجا یک گزینه دیگه رو داریم به نام استپ بکوارد، یعنی یک قدم به عقب برگرد. وقتی این رو میزنم یک قدم برمیگرده به عقب و اگر که یک بار دیگه هم استپ بکوارد رو بزنم باز یک قدم برمیگرده عقب‌تر، بازم یک قدم به عقب‌تر و در نهایت برمیگرده به حالت اولیه. به همین شکل من میتونم استپ فوروارد رو بزنم، همونطور گام به گام کارهایی رو که انجام دادم رو میره تا به آخرین مرحله‌ای برسه که انجام دادم. پس بنابراین ما یک چیز دیگر هم متوجه میشیم، تمام کارهایی که در داخل فتوشاپ داریم انجام میدیم به صورت خطی هستش، یعنی مرحله 1 2 3 4 و الی آخر. اما مراحل رو ما نمیتونیم در ذهنمون نگه داریم، به همین علت فتوشاپ اون پنل رو برای ما درست کرده، پنل هیستوری یا تاریخچه، که یه وقتایی هم میتونیم بهش پنل پشیمانی بگین. البته اسم هیستوری یا تاریخچه هم اسم خیلی خوبیه براش. میایم در اینجا روی گزینه ویندو کلیک میکنیم و پنل هیستوری رو روش میزنیم تا پنل هیستوری باز بشه. خب این هم پنل هیستوری هستش. من اینجا در زیر پنل کلیک میکنم و اون رو کمی بزرگتر میکنم پنل رو. بسیار خوب. این پنل در بالا یک عکسی رو داره که اولین مرحله شروع هستش، یعنی همون عکسی هستش که ما باز کردیم. ببینید در اینجا گزینه اوپن رو داره به من نشون میده، میگه اولین کاری که کردی اینه که عکس رو اوپنش کردی. من عکس رو باز کردم. بلا فاصله میبینیم که این مرحله هایلایت یا آبی رنگ میشه. مراحل دیگه همه خاکستری هن چون هنوز وارد مراحل دیگه نشدیم. بعد میگه تو مرحله بعدی یک بار عکس رو چرخوندم، یک بار فیلتر سولارایز رو روش زدم، یک بار فیلتر فرمان اینورت رو روش زدم و یک بار هم فرمان لولز رو. پس ترتیب کارهایی که من انجام دادم رو در اینجا میتونیم ببینیم. دقیقاً همین ترتیب بوده. شما هم به همین ترتیب میتونید مرحله به مرحله به عقب برگردین یا مرحله به مرحله به جلو برگردین. پس حالا دیگه میتونیم ببینیم که در داخل پنل هیستوری چه اتفاقی میفته. پنل هیستوری به ما این امکان رو میده که تمام مراحل کاریمون رو به صورت مرحله به مرحله به عقب یا به جلو بریم. اگر هم مستقیما بخوایم سراغ یکی از مراحل بریم، دقیقاً روی این مرحله کلیک میکنیم. فکرشو بکنین که مثلا من میخوام که اصلا به این مراحل نرسم، یعنی بیام روی این مرحله که عکس رو فقط برگردوندم و از حالا به بعد یک فیلتر دیگه رو استفاده کنم. مثلا میخوام از اینجا یک فیلتر هنری استفاده بکنم، مثلا روی فیلتر گالری بزنم و از اینجا یک فیلتر، بذارید من عکس رو از اینجا کوچکتر بکنم، البته بعدا در مورد اینها کامل میگم. مثلا از اینجا میخوام یک فیلتر مثل فیلتر این فیلتر استفاده بکنم، یک کمی حالت آب رنگ میده. اوکی میکنم. خب دقت بکنین از این مرحله‌ای که من عکس رو چرخوندم اومدم روی این مرحله کلیک کردم و یک فیلتر دیگه رو زدم. بلا فاصله بعد از این توی پنل تاریخچه تمام مراحل اضافی رو که رفته بودم رو همه رو حذف میکنه و آخرین مرحله‌ای که از حالا به بعد رو داریم روش اضافه میکنه که این مرحله هستش. همین فیلتری که درست کردم، میبینین عکس اینجوری بود و الان این فیلتر رو زدم. بنابراین پنل هیستوری میتونه از یک جایی به بعد تاریخ رو نگه داره و ادامه راه رو از دستور جدیدی که داریم بهش میدین ادامه بده.